Sen de akşam giden de görsen من اینو خریدم خوبه؟ داداش همینم بذار پلاسی 25 بده isterim ki isterim maaşı üstünde maaşlar var. اینو از اون روغنش هم بریز برام. چشم روغنش هم بریز صورت نه اون برا خدمت شما باشه دادی سه تا روغن خبردار رشید اوناری گنده رشید جانم برنجه من گپ کنم هم بو بدونی درسته دو تا دیگه دو تا بده این خوبه آره یکی دیگه چیزی نیست این یکی دیگه نه برای شیرینه بشین با هم غذا بپزیم خب میخوری؟ بختش دارم؟
گلستان به وقت رفتن فصل زمستان دهید مژده که آید عید نوروز علی در خدمت پروردگارم خدایان سال نو را کن مبارک علی در خدمت پروردگارم خدایان سال نو را کن مبارک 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 بشین بخور آفرین بازم بدم بیا نه بشین آفرین بشین صبر کن بشین تا من بهت بگم